به نام خدا. سلام دوستان، من امیر مهدی صالحی ملقب به سوشیانت هستم و خیلی خیلی خوشحالم که توی این کانال میتونم در خدمتتون باشم و چیزایی که بلد هستم و به شما هم آموزش بدم. توی این کانال سعی میکنم مطالب و مباحث و مفاهیم مربوط به برنامه نویسی و دنیای نرم افزار رو تا اونجایی که خودم میتونم با بهترین کیفیت ممکن بهتون آموزش بدم. همچنین سعی میکنم حواسم به پارسی هم باشه و تا حد معقول به جای واژه‌های بیگانه از معادل پارسیشون استفاده بکنم. اما نگران نباشید، مواقعی که من از یک واژه پارسی به جای معادلش در یک زبانی مثل انگلیسی استفاده میکنم، معادل انگلیسی اون واژه رو هم این زیر به اطلاع شما میرسونم. یه متن این زیر میاد. برای نمونه وقتی من به جای چنل از کانال استفاده میکنم، بهتون اطلاع داده میشه از طریق زیرنویسی که میاد و گفته میشه که این واژه برای نمونه کانال همون معادل چنل هستش. یعنی به قولی سعی میکنم که نه سیخ بسوزه نه کباب دیگه. وقتی یک واژه پارسی رو به کار میبرم، خب اون واژه چون ممکنه که به اندازه معادل انگلیسیش رایج نباشه، میام اون معادل رایج‌تر رو هم این زیر براتون همونطور که خدمتتون عرض کردم زیرنویس میکنم تا متوجه منظورم بشید و دچار سردرگمی نشید. البته خواهشمندم به این نکته هم توجه داشته باشید که همونطور که خدمتتونم عرض کردم، قراره که این پاسداری از زبان پارسی در واقع به حد معقول باشه و نه افراطی و اینجوری نیست که تمام واژه‌هایی که بیگانه هستن و ما بیایم و پارسیشون رو استفاده بکنیم، فقط در حد معقول. حالا اگه شما هم موافق باشین اجازه بدین توضیح بدم که چرا من تصمیم به ساخت چنین کانالی گرفتم. من یه زمانی میخواستم یه مهارتی رو یاد بگیرم مربوط به همین برنامه نویسی و خب اون موقع من زبان انگلیسیم خوب نبود و اون مهارت هم یه مهارت نوظهور بود و فقط منابع خیلی محدود و معدودی براش وجود داشت و بین منابع پارسی هیچ منبعی رو پیدا نکردم که به صورت رایگان بیاد اون مبحث رو آموزش بده و واسه همین مجبور شدم که برم یک دوره پولی رو بگیرم. توی حالا یوتیوب انگلیسی خیلی دورای زیادی بود درباره اون موضوع، ولی خب میگم انگلیسی اون زمان خوب نبود و واقعا نمیتونستم ببینم و واسه همین مجبور به خرید یک دوره پولی شدم و اون دوره قیمتش هم یادم زیاد بود و بعدا متوجه شدم که خیلی سریع میاد، انگار خودش داره تمرین میکنه، میاد مباحثی که هستن و آموزش میده، خیلی کلی توضیحی میده از روشون و میره سراغ مبحث بعدی. یعنی میاد مثلا میگه خب واسه این کار شما باید از فلان تابع استفاده بکنید، استفاده میکنه و تمام دیگه. این که مثلا اون تابع داره چی کار میکنه و اصلا چرا ما باید از این تابع استفاده بکنیم و اگه مثلا استفاده نکنیم چی میشه و آیا روش دیگه ای هم براش وجود داره یا نه و اینا رو اصلا بهش نمیپرداخت و صرفا مثل یه ربات یه سری تیترهایی رو میگفت و میگفت کدش رو میزد و تمام دیگه. هیچ توضیحی که شما کامل به قولی بفهمید اون موضوع رو با گوشت و استخون به قول معروف درکش بکنید و توی ذهنتون بمونه نمیداد مباحثو و واسه همین من خیلی در واقع ناراضی بودم از اون دوره، با اینکه هزینه زیادی هم براش پرداخت کرده بودم. اون کیفیتی که باید میداشت و نداشت و بعدش هم که یه خورده انگلیسیم بهتر شده بود چند سال بعد، یه چند تا دوره هم به رایگان توی یوتیوب من دیدم، توی یوتیوب انگلیسی و اون دوره ها هم در واقع اوایلش خوب بود. مبتدیاتو که توضیح میداد مدرس توشون خیلی خوب توضیح میداد، ولی بعدش یهو اصلا شما پروژه کوچیک نزدی میرفت سراغ پروژه بزرگ و کلی در واقع تمرینای بزرگی رو میومد انجام میداد که واقعا واسه خودشون یه پروژه بودن و شما فرض کن یه موضوعی رو در حد مقدماتی بهش تسلط پیدا کردی و میای باهاش پروژه هایی در حد پیشرفته انجام میدی. خب
منطقی نیست دیگه. باید قدم به قدم اون مدرس همراه شما باشه، نه اینکه مقدمات و آموزش بده و بعدش بره سراغ پروژه های بزرگ و شما رو سردرگم کنه. و خلاصه همون مشکلی که من توی اون دوره پولی داشتم و توی دوره های رایگان انگلیسی یوتیوب هم داشتم، حتی دوره های خیلی معروف و بزرگم این مشکل رو من دیده بودم، حالا به شکل‌های مختلف. میگم یه شکلش همین بود که اول مباحث مقدماتی رو آموزش میداد کامل با توضیح و جزئیات و بعدش میپرید سراغ در واقع پروژه های بزرگی که خیلی از مباحث مربوط به اون پروژه رو تدریس نکرده بود و صرفاً میومد در قالب پروژه اونا رو یه آموزش کلی میداد و اون آموزش کلی هم اصلا به درد نمیخورد، چون توضیح کافی ارائه نمیشد و در واقع شما کامل نمیتونستید اون مباحث رو بیاید و درک بکنید. و من یه خلایی رو توی در واقع یوتیوب احساس کردم و اونم خلأ نبود دوره‌های که بیان از صفر و به صورت قدم به قدم تمام مباحث و تمام مباحث ضروری و قاعدتا، منظورم این نیست که به قولی هر چیز به درد نخورم بود الکی آموزش بده و وقتتون رو بگیره، تمام مباحث مهم و اصلی رو حداقل از صفر و قدم به قدم تا تهش آموزش بدن، نه اینکه بیان مثلا از صفر شروع بکنن چند تا مبحث رو بگن و یهو بپرن سر به قولی پروژه های سطح بالا که شما سردرگم بشید. بیان از صفر قدم به قدم آروم آروم همه چی رو به شما توضیح بدن و بعد برن سراغ در واقع پروژه های بزرگ و آموزش زدن پروژه های بزرگ رو به شما بدن. و همین موضوع هم باعث شد که من این کانال رو بزنم و حداقل سعیم و تا جایی که میتونم بکنم تا این خلا رو بتونم پر بکنم و دوره‌هایی در خدمت شما در واقع قرار بدم به صورت رایگان توی همین کانال که این مشکلاتی که عرض کردم رو نداشته باشه و یه دوره‌ای باشه که مباحث مورد نیازتون برای یک حرفه رو از صفر و به صورت قدم به قدم کامل و با توضیحات بیاد و آموزش بده، طوری که شما اگه با دقت دوره رو ببینید و طبق اون پیش برید و تمرین کنید، هیچ حفره و جای خالی برای شما توی ذهنتون درباره اون مهارت باقی نمونه و هیچ مبحثی نباشه که شما دربارش سردرگم بمونید. خیلی خیلی سپاسگزارم که این نماوا رو تا انتها تماشا کردید و دیگه نمیخوام الکی طولانیش بکنم و نماوا رو همینجا به پایان میرسونم. فقط قبلش خواهشمندم اگه به نظرتون نماوا از کیفیت مطلوبی برخوردار بود حتما بپسندیدش و اگر هم این نماوا به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار نبود و نتونست نظرتون رو جلب بکنه، خواهشمندم که توی دیدگاه‌ها مشکلاتش و انتقاداتتون رو با من به اشتراک بذارید تا من مطلع بشم و نماواهای بعدی رو بتونم با کیفیت بالاتری تولید بکنم. خیلی ممنون که با من همراه بودید. تا نماواهای بعدی، خدایا رو نگهدارتون.